شهری یک دارک ساید داره. کلمه هایی مثل نفرین شده یا تسخیر شده زیاد به گوشمون خورده. بعضی از ماها دوست داریم دلیل اصلی سرصداهای عجیب شب رو جاهایی مثل خونه ها یا ساختمون های قدیمی یا حتی بعضی از عروسک های کریپی بدونیم که پیام آور روح های سرگردان و ارواح خبیثن. بعضی از این داستانا سرگرم کنندن، بعضیاشون هم ترسناکن. ولی وقتی تو بیشتر این داستانا حسابی عمیق شید، میتونید براشون یه سری توضیح منطقی و علمی پیدا کنید. اما اگر به اعماق یک مکان خاص توی جنوب آمریکا سرک بکشیم چی؟ اونجا دیگه مهم نیست چقدر تلاش کنید با منطق مسائل رو توضیح بدید. آمار و ارقام هیچ جوره باهاتون کنار نمیان. چون دریاچه مصنوعی و پهناور لنیر توی جورجیا طی 70 سال پهنه‌ای از آب بوده که جون نزدیک به 1000 نفر رو گرفته. یه دریاچه با ابهت و مرموز که آدما توش میمیرن و ناپدید میشن و هر قصه از قصه قبلی عجیب‌تر میشه. ما امروز میخوایم بریم سراغ یکی از عجیب ترین مکانهای دنیای جنایی، دریاچه لنیر که از صدها قاتل سریالی فعالتر بوده و جونهای زیادی رو گرفته. درود رفقای همیشه همراه. من ریتا هستم و ممنونم که با یه اپیزود دیگه دارید منو همراهی میکنید. اگر داستانهای جنایی رو دوست دارید با سابسکرایب کردن کانال میتونید پرونده های جنایی بیشتری رو ببینید. از اونجایی که هتل سیسل خیلی براتون جذاب بود و کلی ازتون کامنت گرفتم بعد از آپلود شدن ویدیو که وای ما از این مکانا خیلی خوشمون اومده، بیشتر برو سراغ این جور لوکیشن‌ها، بیشتر ازشون صحبت کن. امروز داریم بریم سراغ یک لوکیشن عجیب دیگه، یک لوکیشن واقعا کریپی. امروز می‌خوایم شیرجه بزنیم داخل یک دریاچه وحشتناک که به نظر من از هتل سیسل خیلی عجیب‌تر و کریپی تره. می‌خوایم ببینیم اونجا چه اتفاقایی افتاده و چه داستان‌هایی در دل این دریاچه پنهان شده و بوده. چه داستان‌هایی باعث شده که امروزه مردم به این لوکیشن بگن most haunted، یکی از تسخیر شده ترین پهنه‌های آب در کل آمریکا. پس بیایید سفر کنیم به سمت جورجیا و دریاچه لنیر رو با هم دیگه کشف کنیم. مساحت این دریاچه چیزی حدود 1300 کیلومتر مربعه و شکل یک خط ساحلی پیچ در پیچه که بیشتر از 1000 مایل کشیده شده. برخلاف بیشتر آبهای کشور آمریکا که به صورت طبیعی شکل گرفتن، لنیر یک مخزن آب دستساز انسانه که توی دهه 40 میلادی درستش کردن. قبل از اون منطقه‌ای که الان روش آبه مجموعه‌ای از زمین‌های سرسبز و حاصلخیز بود که حیات وحش داشت و کلی جامعه روستایی توش زندگی می‌کردن. این زمین‌های کشاورزی خونه صدها خانواده کشاورز بود که بیشترشون سیاه‌پوست بودن و برای نسل‌ها اون منطقه رو در اختیار داشتن. اما توی اوایل دهه 50 میلادی دولت تصمیم گرفت دخالت کنه و منظره رو برای همیشه تغییر بده. آتلانتا داشت بزرگتر میشد و به همین خاطر به یک منبع آب و برق نیاز داشتن تا جوابگوی جمعیتی که هی داره هر روز بیشتر و بیشتر هم میشه باشه. چیزی که حتی بتونه برای نیازهای جمعیت آینده هم پایدار بمونه. و اینطوری شد که پروژه لنیر روی کاغذ شکل گرفت. برای اینکه پروژه رو عملی کنن، دولت مجبور شد زمینای همه اون آدما و کشاورزایی که قرار بود آواره بشن و با یک قیمت خوب و منصفانه بخره. البته در تاریخ نوشته شده خوب و منصفانه، اما شما خوب و منصفانه دولت‌ها رو در نظر بگیرید. هیچ دولتی نمیاد خوب و منصفانه کاری برای مردم بکنه. حتی این موضوع که مردم واقعا پولاشون رو دریافت کردن یا نه خیلی جای بحث داره. خیلی از این خانواده‌هایی که زمیناشون رو فروختن اصلا از ریال استیت مارکت سر در نمی آوردن. برای مثال توی سال 1948 یک آقای مسن 81 ساله به اسم هنری اولین نفری بود که مزرعه 100 هکتاریش رو به مبلغ $4100 به دولت آمریکا فروخت. حالا فکرشو بکنید اگر هنری اون زمین رو نگه داشته بود امروزه چقدر ارزش داشت؟ $4100 اون موقع با پول امروز میشه معادل $54,000. پس یعنی حتی اون زمان هم سر اون آقا حسابی کلا رفته بود. و متاسفانه اسامی افرادی که زمیناشون رو همین جوری از دست دادن تا تبدیل بشه به دریاچه لنیر خیلی زیاده.
علاوه بر این برای ساکنین اونجا خیلی سخت بود که بخوان روی اون همه خاطره و ریشه های عمیقی که تو اون منطقه داشتن قیمت بذارن. یعنی تمام بحث پول نبود. پس کلی کینه، خشم و سردرگمی به وجود اومد. چون برای خیلی از این آدما زمینی که خانواده‌هاشون توش بزرگ شده بودن اصلاً قیمت نداشت. اما خب دولت هم روش‌های خودشو داره تا آدما رو مجبور کنه کارایی رو بکنن که دلشون نمیخواد. چندین سال طول کشید اما در نهایت سال 1956 حدود 700 خانواده در مجموع 56,000 هکتار از زمیناشون رو مجبور شدن به دولت بفروشن. خب بعد از اینکه دولت تمام زمین‌ها رو صاحب شد، سد ساخته شد و خیلی زود آب تمام زمین‌ها رو زیر خودش غرق کرد و خاطرات و تمام دارایی آدم‌ها برای همیشه اون زیر دفن شد و اینجوری شد که دریاچه لنیر به وجود اومد. امروزه بیشتر آدما به گذشته این دریاچه فکر نمی‌کنن چون دریاچه لنیر یک منظره قشنگ و با ابهته و داره چنین منظره‌ای رو به گردشگرها و مردم نشون میده. خب وقتی مردم به همچین لوکیشنی نگاه میکنن اصلا با خودشون فکر نمیکنن که ممکنه یک تاریخچه خیلی خیلی دارک در زیر این آبها پنهان شده باشه. اما زیر سطح آب تاریخ و اتفاقات آزاردهنده‌ای وجود داره. مثلا برای آماده کردن زمینی که قرار بود بشه دریاچه، دولت باید هر چیزی که میتونست برای قایق سوارها و شناگرهای آینده خطرناک باشه رو از بین ببره. اما فکر میکنید دولت چی کار کرد؟ اومد خیلی منطقی و پرهزینه دونه دونه این چیزهایی که میتونست مزاحمت ایجاد کنه یا آسیب زننده باشه برای قایق‌ها و شناگرها دونه دونه اینا رو از بین برد؟ نه، دولت همچین کاری نکرد. معمولا دولت‌ها هیچ وقت همچین کاری نمی‌کنن. دولت برای ذخیره کردن پول میانبر میزنه و تصمیم گرفتن کل اون منطقه رو ببرن زیر آب. یعنی همین الان تو این لحظه یک شهر زیر اون آبه با کلی خونه، 6 تا کلیسا و حدود 20 تا آرامگاه. اولش هم این کارو یه جورایی در سکوت و یواشکی انجام دادن، ولی خب با گذشت زمان آدما شروع کردن به فهمیدن و این راز برملا شد و obviously صدای مردم در اومد و دولت برای اینکه بتونه مردم رو ساکت کنه میاد بهشون میگه باشه اوکی، ما این سنگ قبرا رو سعی میکنیم از زیر آب در بیاریم بدیم بهتون. اما جسدهایی که اونجا دفن شده بود و میخواستن چیکار کنن؟ یعنی مسئله مردم فقط 4 تا سنگ قبر نبود، البته 4 تا که بیشتر، ولی به طور مثال موضوع اجساد افرادی بود که خانواده و عزیزاشون زنده بودن و نمیتونستن همچین فاجعه‌ای رو تحمل کنن. دوست نداشتن جسد عزیز از دست رفتشون اینجوری زیر آب دفن شه. و بچه‌ها امروزه صدها جسد و قبر هنوز زیر آب‌های لنیر هستن. و دقیقاً به خاطر همین اتفاقاست که خیلی‌ها فکر می‌کنن این دریاچه تسخیر شده. خیلی‌ها بارها و بارها سایه‌های عجیب تو آب دیدن. تصادف‌های غیر قابل توضیح اونجا اتفاق می‌افته. خیلی از ماشینایی که از اونجا رد میشن بی دلیل کنترلشون رو از دست میدن. بعضی از قایق‌ها به موانع نامرئی میخورن و خیلی اتفاقات عجیب دیگه تا الان اونجا افتاده که جدا نمیشه براش دلیل منطقی پیدا کرد و ما می‌خوایم همه اینا رو با هم بررسی کنیم. چه به ارواح و تسخیر شدن اعتقاد داشته باشیم چه نه، نمیشه انکار کرد که این دریاچه یکی از مرگبارترین آبهای آمریکاست. تو کل تاریخچه‌اش بیشتر از 700 تا مرگ اونجا اتفاق افتاده که در مقایسه با میانگین ملی خیلی بالاتر از چیزیه که بشه بهش گفت یه اکسیدنت عادی. از نظر خیلیا منشأ این اتفاقات عجیب و غریبی که دارن تو دریاچه هرج و مرج و خرابی به بار میارن برمیگرده به خیلی وقت پیش و مستقیم ربط داره به همون شهری که رفته زیر آب لنیر. یکی از بدترین اتفاقها قبل از اینکه اون شهر بره زیر دریاچه توی سال 1912 اتفاق میافته. اتفاقی که شهر رو خیلی بدنام میکنه و میخوام براتون تعریف کنم. بریم به سال 1912. یه دختر 18 ساله به اسم می کرو توی جنگل پیدا شد. به این دختر حمله شده بود. با سنگ زده بودن توی سرش و بهش هم کرده بودن. پیدا شدن جسد این دختر مردم را خیلی وحشت زده کرد. حالا این ماجرا خودش به اندازه کافی دارک بود برای همه، اما جریان موقعی بدتر میشه
که انگشت اتهامو میگیرن سمت 5 تا نوجوان سیاه‌پوست که تو اون منطقه بودن، اونا رو به این حمله متهم میکنن و بعدش توسط یک هیئت منصفه که همشون سفیدپوست بودن محاکمه میشن. خب ما پرونده هایی رو با هم بررسی کردیم که یک شخص سیاه‌پوست رو متهم میکنن و تمام هیئت منصفه سفیدپوستن و وقتی اصلا فکت ندارن باز هم انگشت اتهامو میگیرن سمت اون آدم، به خاطر اینکه ریسیست بودن، به خاطر اینکه کاملا جاجمنتشون بر اساس رنگ پوست بود و نه ریل اوییدنس. این پرونده هم متاسفانه شامل یکی از همون پرونده هاست. هیچ مدرک قاطع و محکمی وجود نداشت که نشون بده اون پسرها این حمله رو انجام دادن، اون پسرها اصلا موقعی که این جنایت اتفاق افتاده توی اون صحنه بودن، تو اون اطراف بودن. اما جامعه انقدر الکی خشمگین شده بود که تصمیمات آنی میگیرن و بر اساس این تصمیمات آنی یک مجازات کاملا ناعادلانه انجام میدن. از بین اون 5 تا نوجوان، راب ادواردز جوون رو خیلی سریع توی میدون شهر دار میزنن. بعد از این به دار آویختن، ارنست ناکس که اون هم یک پسر 16 ساله بود رو بهش اتهام میزنن و بعد از مدتی ارنست مجبور میشه به جرم‌ها اعتراف کنه. اما چجوری انقدر سریع اعتراف میکنه؟ مردم براش یک مراسم اعدام ساختگی انجام میدن، با یک اعدام الکی تهدیدش میکنن به این که ببین باید اعتراف اجباری کنی. بهش میگن دیدی دار زدن چه حسی داره؟ حالا ما واقعا تو رو دار نزدیم، اما اگر اعتراف نکنی جدا دارت میزنیم. و در نظر بگیرید که اون فقط یک بچه 16 ساله بود و معلومه که وقتی یک بچه 16 ساله رو براش اعدام ساختگی انجام میدن و بعد تهدیدش میکنن که باید اعتراف کنی، به هر چیزی اعتراف میکنه. جون این نوجوانها رو گرفتن کاملا به ناحق و باز هم میگم بدون هیچ مدرکی. اما بعد از این اتفاقا شهر یک شهرت خیلی دارکی گرفت به خودش. خب کم کم این اخبار همه جا پخش شد که چند نفر رو به ناحق کشتن و چنین اتفاقایی افتاده. و در نظر داشته باشید که اون شهر بدنام الان زیر این دریاچه دفن شده. حالا از این دریاچه بیشتر براتون بگم. این دریاچه به طرز خیلی عجیبی جون خیلی ها رو گرفته و توی سالهای اخیر این عدد سال به سال رفته بالاتر. بین سالهای 1994 بهتره بگم فقط بین سالهای 1994 تا 2020 حدود 203 تا مرگ ثبت شده که یا بر اثر غرق شدن بوده یا تصادف قایق‌ها. خیلی‌ها میگن یه چیز عجیبی توی این مکان داره اتفاق میفته. مثلا من یک مصاحبه‌ای با یه آقایی میدیدم به اسم باک بیکنین و حرفاش خیلی جالب و البته عجیب بود. باک تمام عمرش عاشق و دیوونه غواصی بوده. سال 2017 به رسانه‌های محلی میگه که موقع غواصی چندین بار چیزی رو حس کرده که میتونه با اطمینان بگه اعضای بدن انسان بوده. این رو در نظر داشته باشید که زیر اون دریاچه خیلی تاریکه، بیش از حد تاریکه. و باک تعریف میکنه، میگه من داشتم تو اون دریاچه بارها برام پیش اومده که شنا میکردم و وقتی دستم رو بردم تو تاریکی آب یک دست یا پا احساس کردم یه دست یا پا رو گرفتم، ولی دست و پایی که تکون نمیخوردن و زنده نبودن. اما وقتی دوباره دستمو تکون میدادم از نظر فیزیکی چیزی اونجا نبود که بتونم بکشمش بالا. انگار برای یک لحظه بود و بعد لحظه بعد دیگه نبود. اما من 100% مطمئنم حسی که کردم شبیه به دستم بود که داشت میخورد به اعضای بدن. بریم به 16 اپریل سال 58. سوزی رابرتس با ماشینش همراه با دوستش دلیا در حال رانندگی بودن. میرن بنزین میزنن و از این شیطنت‌های دوران جوونی میاد سراغشون که بدون اینکه پول بنزین رو بدن فرار میکنن. پول بنزین رو نمیدن، با سرعت فرار میکنن و داشتن میرفتن سمت یک شهری که نزدیک اونجا بود. در واقع میخواستن برن به یک مسافرخونه و کلی اونجا اشغال کنن و خوش بگذرونن. اما هیچ وقت به مقصدشون نمیرسن. به دلایلی که هرگز مشخص نشد، سوزی کنترل ماشینش رو یه جایی وسط پل از دست داد، همون پلی که از روی دریاچه لنیر داشت رد میشد. ماشین سقوط کرد توی اعماق دریاچه و غرق شد و برای یک زمان طولانی نتونستن اجساد رو پیدا کنن و نه ماشین رو. 18 ماه بزنیم جلو. 18 ماه بعد نزدیک به همون پل توی آبهای لنیر یه ماهیگیر محلی با یک منظره بسیار بسیار ناخوشایندی روبرو شد. این ماهیگیر یک جسدی رو روی آب میبینه که جسد کاملا شناور بود و
به شدت تجزیه شده بود. پزشکای قانونی نتونستن هویت این فرد رو تشخیص بدن چون جسد ماه‌ها در معرض آب و هوا قرار گرفته بود و حسابی ورم کرده بود و از روی ظاهر اصلاً قابل شناسایی نبود و خب ما داریم از زمان قدیم صحبت می‌کنیم که هنوز تکنولوژی دی ان ای نیومده بود. اما بچه‌ها فقط پیدا شدن یک جسدی که به شدت در حال پوسیده شدن بود و روی آب شناور بود برای مردم وحشتناک نبود. چیزی که موضوع رو خیلی ترسناک‌تر می‌کرد این بود که این جسد 2 از انگشتای پای چپ و هر 2 دستش مفقود شده بود. بله این جسد 2 از انگشتاش نبود به علاوه 2 دست. بیشتر مردم محلی معتقد بودن که این جسد فقط و فقط میتونه متعلق به دلیا باشه. حالا شاید انگشتای پا و هر 2 دست جسد طعمه ماهیای دریاچه شده بودن یا شاید هم توی اون تصادف عجیب و غریب ماشین که باعث مرگ شده بود از بین رفته بودن. ما نمیدونیم. اما چرا مردم اینقدر مطمئن بودن که این جسد متعلق به دلیاست؟ چون 10 راننده توی همون منطقه دلیا رو بعد از ناپدید شدن و بعد از اینکه مرده بود دیده بودن. اما یعنی چی که دیده بودن؟ دلیا که مرده بود. بله، اما قبل از اینکه این جسد پیدا بشه خیلی ها با وحشت گفته بودن که ما یک زنی رو دیدیم توی همون اطراف که دست نداشت و به نظر گم شده می اومد. یه جورایی انگار دنبال یک مسیری بود که نمیتونست خوب بیان کنه یا نمیدونست کجاست و هیچ کدوممون نمیتونستیم مسیر رو بهش نشون بدیم. دنبال مسیری بود که خودش هم نمیدونست کجاست. و این رو در نظر داشته باشید زمانی که مردم داشتن روایت میکردن که ما یک زن عجیب بدون دست رو دیدیم قبل از این بود که این جسد روی آب پیدا شه. و عجیب‌تر این که حرف همه هم یکی بود. همه میگفتن زن یه لباس آبی تنش بود، درست همون لباسی که دلیا توی شبی که ناپدید شد پوشیده بود. و خیلی از این آدمایی که چنین زنی رو دیده بودن اصلا از ماجرای تصادف اون 2 دوست خبر نداشتن و بعدها تازه فهمیدن. خب این واقعا عجیبه. آیا میتونسته یک نفری که ماجرا رو میدونسته یه همچین شایعه‌ای درست کرده باشه یا توهم زده باشه و دهن به دهن چرخیده باشه؟ اما خب راننده هایی که اصلا مال اون منطقه نبودن و همچین زنی رو دیدن چی؟ اونا از کجا این گاسیپ ها رو شنیدن؟ به هر حال این ماجرا و داستان توی اون محل برای همیشه موند و تبدیل شده به یک افسانه تا سال 1990 که پل دریاچه نیاز به سری تعمیرات داشت. برای همین بخشی از کف دریاچه برای تعمیر و ساختن یه بخش جدید لایروبی شد. تو همون زمان بقایای زنگ زده یک ماشین فورد پیدا کردن که نیمی از ماشین بین رسوبات کف آب دفن شده بود. اما فقط این ماشین نبود که پیدا شدنش عجیب بود. استخونای سوزی هنوز روی صندلی راننده بود و با کمک علم دندون پزشکی تونستن هویتش رو تایید کنن. فارغ از تعداد وحشتناک مرگ و میرایی که داخل و یا اطراف دریاچه لنیر اتفاق افتاده، شرایط پیرامون خیلی از این حوادث با عقل جور در نمیاد و به نظر میرسه که ماجرا چیزی فراتر از چند تا حادثه غم انگیز توی آب باشه. مثلا خیلی وقتا جاهایی که اجسام برجسته مثل صخره ها وجود دارن علامت گذاری میشن. چرا؟ به خاطر اینکه قایق سوارا حواسشون رو جمع کنن و بهشون برخورد نکنن. تو این دریاچه هم این کارو کردن. اما داخل این دریاچه موارد متعددی از برخورد قایق‌ها با چیزایی گزارش شده که با بررسی دقیق‌تر آب معلوم میشه هیچ چیزی اون زیر نبوده. یا خیلی وقتا امواج ناگهانی بی سابقه میاد سراغ بقیه، یه جورایی از ناکجا آباد انگار پیداشون میشه و خب باعث میشه که قایق‌های کوچیک‌تر کاملاً واژگون شن. توی این واژگونی خیلی ها مردن، خیلی ها هم آسیب دیدن. یک عالمه موارد بیشمار هم از غرق شدن یا ناپدید شدن شناگرها نزدیک اون دریاچه یا داخلش وجود داره. اونم چه آدم‌هایی؟ افرادی که همشون قوی بودن، حرفه‌ای بودن، توانمند بودن، مثلا سالیان سال شناگر ماهر یا غواص بودن. کسایی که توی اقیانوس‌ها میرفتن شنا می‌کردن، تو دریاهای بزرگ میرفتن شنا می‌کردن و حالا توی یک دریاچه ناپدید شدن یا مردن، غرق شدن. اما مواردی هم هست از کسایی که نزدیک به غرق شدن بودن اما نجات پیدا کردن و زنده موندن و یه سری روایت‌های عجیب ازشون وجود داره. روایت‌های یکسان از آدم‌های متفاوت توی خط زمانی‌های متفاوت. میگن که ما مشغول شنا بودیم و یه جفت دست اومد ما رو کشید توی اعماق آب. این دستا زورشون خیلی زیاد بود و ما رو محکم نگه داشته بودن و قبل از اینکه بتونیم مثلا تقلا
تقلا کنیم که خودمون رو نجات بدیم. شروع کردن ما رو کشیدن به سمت زیر آب و هرچی بیشتر پایین میرفتیم همه جا تاریک‌تر و تاریک‌تر میشد. ولی بعد از چند لحظه اون دستا ما رو ول کردن و ما تونستیم خودمون رو به سطح آب برسونیم و زنده موندیم. خب این روایت ها هم خیلی عجیبه. میگیم که اوکی شاید این آدم‌ها در حال غرق شدن بودن و حالا مثلا اکسیژن خوب به مغزشون نرسیده، توهم زدن. خب این چیز عادیه. اما آخه مگه میشه همه آدم‌ها توهمشون یکسان باشه؟ نمیدونم. همونطوری که گفتم این دریاچه خیلی سوال‌های بی جواب داره. اما بریم به 16 جون سال 2012 که یک خبر ناراحت کننده دیگه بین مردم میپیچه. خبری که در واقع راجع به یک حادثه‌ای بود که تو دریاچه لنیر اتفاق افتاده بود. اون خبر مرگ تلخ جیک و گریفین پرنس 9 ساله و 13 ساله بود که اتفاق افتاده بود. این برادرها با 12 تا مسافر دیگه توی یک قایق تفریحی شبانه بودن که حدود ساعت 10:30 شب یهو یه قایق دیگه میکوبه بهشون. هر دوی این برادرها پرت میشن توی آب، اما جیک رو خیلی زود از آب بیرون میکشن، ولی متاسفانه به خاطر ضربه‌ای که به سرش خورده بود جونش رو از دست میده. بدن گریفن اما پیدا نشد. 9 روز طول کشید و بعد از 9 روز بدنش رو پیدا کردن. و فقط 10 روز قبل از این حادثه این دریاچه یه قربانی دیگه هم گرفته بود، کایل کلاور 11 ساله که وقتی داشت با یه دونه از این تویوپا پشت قایق کشیده میشد یه جت اسکی بهش محکم برخورد کرد. کایل همون لحظه از دنیا نرفت، اما متاسفانه جراحاتش اونقدر شدید بود که چند هفته بعد از دنیا رفت. خب ما میتونیم بگیم حادثه همیشه اتفاق میفته، اونم همه جای دنیا و توی هر شرایطی، بله. اما اینا تنها مدل اتفاقایی نیستن که اونجا میفته و توضیح دادن بعضیاشون خیلی سخته. مثلا روز 5 جنوری سال 2015 حدودای ساعت 3 صبح کلینش 25 ساله توی لیوینگ روم خونش بود. خونش کجا بود؟ نزدیک دریاچه لنیر. کلی داشت از دانشگاه فارغ التحصیل میشد و بی‌صبرانه منتظر بود تا مدرک حسابداریش رو بگیره. خیلی خوشحال بود، خیلی ذوق داشت برای این اتفاق. اما یک مریضی داشت که بعضی وقتا توی خوابیدن تنفسش به مشکل میخورد یا خوابش به مشکل میخورد. برای همین وقتایی که اینجوری میشد اتاق خواب رو ترک میکرد، میرفت توی لیوینگ روم، نمیخواست مزاحم خواب دوست دخترش جسیکا بشه. اون روزم به همین دلیل بیدار شده بود و توی اتاق خواب نبود و رفته بود توی لیوینگ روم. حدود 1 ساعت بعد یک حمله شدید عطسه و سرفه بهش دست میده که بی سابقه بود. اینقدر این حمله شدید بود، پشت سر هم عطسه میکرد، سرفه میکرد که میره دوست دخترش رو بیدار میکنه، بهش میگه که ببین من باید برم دکتر، واقعا حالم خوب نیست. دوست دخترش بهش میگه میخوای من باهات بیام؟ میگه نه تو بخواب، اوکیم، اگر چیزی بشه بهت زنگ میزنم میگم بیای. ساعت 7:30 صبح میشه، جسیکا از خواب بیدار میشه، میبینه که خب کلی خونه نیست. پیش خودش فکر میکنه کلی رفته بیمارستان دیگه، ولی ماشین کلی هنوز خونه بود. کلیدا و کیف پولش هم روی میز جا مونده بود، اما خود کلی غیبش زده بود و این خیلی عجیبه. با خانواده کلی تماس میگیره، اونا هم ازش خبر نداشتن، همشون نگران با پلیس تماس میگیرن. جستجوهای گسترده شروع میشه اما نتیجه خاصی نداشت و کلی برای 1 ماه ناپدید میشه. بعد از 1 ماه یه ماهیگیر جسد کلی رو روی آبهای دریاچه لنیر پیدا میکنه. جسد به خاطر موندن زیاد توی آب و فاسد شدن خیلی زیاد اصلا قابل شناسایی نبود. روی بدن شخص مقتول هیچ نشونه ای از درگیری و خشونت وجود نداشت، اما وقتی که پزشک قانونی دقیق معاینش کرد یه جای گلوله کاملا مشخص روی سر جسد پیدا میکنن. در نهایت علت مرگش رو غرق شدگی اعلام میکنن که خیلی برای من عجیبه، چون شماها جای گلوله روی سرش دیدید و نباید غرق شدگی باشه دلیل مرگش. ولی حالا anyway، چیز مهمی که میخوام بگم اینه که اون دقیقاً همون لباسهایی رو به تن داشت که آخرین بار همون روزی که گم شده بود پوشیده بود. پس میشه حدس زد که اون دقیقاً مدتی بعد از اینکه از خونه خارج شده مرده یا به قتل رسیده. اما چه اتفاقی افتاده؟ اینکه واقعاً چی شده هیچ کس نمیتونه با اطمینان بگه. اصلاً چرا یهو بهش حمله شدید عطسه و سرفه دست داد؟ چرا اگه میخواست بره دکتر با ماشینش نرفت؟ چرا جای گلوله روی سرش بود؟ چرا قاتل به خودش زحمت داده جسد و برده انداخته توی آب؟ اینا سوالاتیه که ما متاسفانه هیچ پاسخی براشون نداریم. یه کیس خیلی مشابه دیگه هم اتفاق میفته. ناپدید شدن هانا ترولاو 16 ساله. یه دانش آموز سال آخر دبیرستان بود که صبح روز 24 آگوست سال 2012 از یک مجتمع آپارتمانی که اونجا زندگی میکرد و اطراف دریاچه لنیر بود غیبش میزنه. برخلاف پرونده کلی، هانا خیلی زودتر پیدا میشه. در واقع
فردای روزی که غیبش زده بود، یعنی صبح روز بعدش، یک مردی یه چیزی میبینه. یک مانکنی میبینه که توی یه جوب آب با فاصله خیلی کمی از دریاچه بوده. اما خب وقتی این آقا نزدیک میشه میبینه که اون مانکن نیست و یک آدم واقعیه و یک جسده. اون جسد بدن بیجون هانا بود که چندین و چند ضربه چاقو خورده بود. اما قبل از این ناپدید شدن و مرگ ناگهانیش، هانا رفتارش کم عجیب شده بود و یه سری توییت هم گذاشته بود. مثلا توی یکی از توییتاش نوشته بود که به فرار فوری از مجتمع آپارتمانی محل زندگیش نیاز داره. از یک استاکری حرف زده بود، اما نه یک استاکر معمولی که الان توی ذهن همه ما میاد، مثلا یک مردی که جاهای مختلف داره یه نفر دیگر رو دنبال میکنه. نه، یک سایه که انگار همه جا داشت دنبالش میکرد و باعث میشد که این دختر احساس ناامنی کنه، فکر کنه که تمام مدت داره دیده میشه و یکی داره تعقیبش میکنه. وقتی کاراگاه‌ها این قضیه رو فهمیدن، با خانواده و همسایه‌هاش صحبت کردن، اما هیچ کس گزارشی نداد که ما چیز عجیبی یا شخص عجیبی دیدیم. همه میگفتن ما هرگز ندیدیم کسی این نوجوان رو تعقیب کرده باشه. در نتیجه کیس اون تا همین امروز باز مونده. 2 سپتامبر 2023 دریاچه لنیر یک جون دیگر رو هم گرفت. گابریل الکساندر یانگ 23 ساله ناپدید شد و امدادگرا جسدش رو توی عمق 17 فوتی پیدا کردن. دلیل مرگش غرق شدگی ثبت شد و هیچ نشونه‌ای از تیر خوردن یا خشونت نداشت و گابریل شدیداً عاشق زندگی بود و احتمال خود خیلی ازش دور بود. پس چه اتفاقی افتاده و چی شده که اونجا غرق شده؟ هیچ کس نمیدونه. اما فقط چند هفته قبل یه اتفاق دیگه توی اون دریاچه افتاده بود. روزی که ادگار مارتینز 24 ساله میفته توی آب. یک همسایه میدوه تا بهش کمک کنه و دستشو دراز میکنه تا این مرد رو از توی آب بکشه بیرون، ولی نمیتونه نجاتش بده، به خاطر اینکه وقتی دستشو میگیره یک لرزشی از توی آب حس میکنه و میگه یه شوک بهم وارد شد، دقیقا مثل شوک الکتریکی، با همون قدرت و وحشتناکی شوک الکتریکی. و واقعا هم به نظر میرسید که ادگار توی دریاچه دچار برق گرفتگی شده باشه. اما چجوری؟ برق از کجا اومده؟ بازم هیچ کس نمیدونه و جوابی براش وجود نداره. این 2 مرگ 8مین حادثه مرگبار توی یک بازه زمانی فقط 8 ماهه بودن. اما بیایید یکم دوباره بریم عقب و از یکی از وحشتناکترین حوادث دریاچه لنیر با هم صحبت کنیم و بررسیش کنیم. اتفاقی که توی روز کریسمس سال 1964 افتاد و این بار از یه دونه و 2 قربانی صحبت نمی کنیم. در واقع می خواهیم از 2 خانواده صحبت کنیم، خانواده براون و خانواده راجرز. یه گروه 4 نفره از بزرگسالها و 7 بچه که از نوزاد تا کودک 6 ساله بینشون بود. اینا همه با هم توی یه خونه زندگی می کردن و کل صبح، کل اون روزی که قرار بود شبش مراسم کریسمس باشه، زنهای خانواده مشغول آماده کردن مراسم کریسمس بودن. داشتن خونه رو اوکی می‌کردن، تزیینات رو انجام میدادن، غذا درست می‌کردن. دور و بر ساعت 1 بعد از ظهر می‌خواستن پای درست کنن و میفهمن که خب ما سیب نداریم و به سیب نیاز داریم. پس تصمیم میگیرن که برن و سیب بخرن. اما اونجوری نبود که حالا 1-2 نفر بره سیب بخره. تصمیم میگیرن همشون با هم سوار ماشین شن و برن سیب بخرن. پس هر 2 خانواده با هم سوار یک ماشین میشن و این یعنی 11 نفر الان توی یک ماشین نشستن. مسیری که باید ازش عبور میکردن دریاچه لنیر بود و به طرز عجیبی وقتی روی اون پل رسیدن و دقت کنید همون پلی که جون خیلی ها رو گرفته بود، راننده کنترل ماشین رو از دست میده. یک تصادف وحشتناک به وجود میاد و این تصادف اونقدر فاجعه بار بود که ماشین گارد ریل رو از جا میکنه، با یه سرعت خیلی زیاد کوبیده میشه به یه تیر برق. تیر برق کنده میشه و تیر برق و ماشین همراه با تمام سرنشین‌های داخل میافتن توی اعماق دریاچه لنیر. امدادگرایی که رسیدن سر صحنه گفتن که دید زیر آب تقریباً 0 بود، همه چی تاریک بود و خب واقعاً به زور میتونستن ماشین رو توی عمق 30 فوتی آب تشخیص بدن. و به نظر من بخش وحشتناک این تصادف روایتیه که یک آدمی که اونجا بود میکنه. یکی از کسایی که این تصادف رو دید اتفاق افتاده داشته رانندگی میکرده، ماشین رو میزنه بغل، از ماشینش میپره بیرون به امید اینکه ببینه میتونه کمک کنه به اینا یا نه و متوجه میشه که یک عروسکی روی آب شناوره و با خودش فکر میکنه که اوکی احتمالاً این عروسک متعلق به یکی از بچه‌هایی بوده که توی اون ماشین بود و خب الان روی آب شناور شده. اما وقتی میره نزدیکتر
میبینه که اون یک عروسک نیست و در واقع جسد یکی از بچه‌هایی بود که داخل ماشین غرق شده و از ماشین اومده بیرون و الان روی آب شناوره. اون روز از 11 نفری که سوار ماشین بودن فقط 4 نفر، یعنی 2 تا بزرگسال و 2 تا بچه زنده موندن. 7 نفر بقیه جونشون رو از دست دادن و به لیست بلند بالای قربانیان این آرامگاه آبی یا همون دریاچه لنیر اضافه شدن. یه سری از منابع آمار مرگ و میر و ناپدید شدن هایی که داخل لنیر اتفاق افتاده رو 3 برابر بیشتر از میانگینی که توی دریاچه های آمریکا اتفاق میفته تخمین زدن و این خیلی زیاده. خیلی ها باور دارن دلیل این حوادث و مرگ و میرها به خاطر اینه که خب این دریاچه یکی از محبوب ترین و پربازدیدترین مناطق و دریاچه ها توی کل کشوره. خب به همون نسبت که یک منطقه محبوبیتش بره بالا، تعداد افرادی هم که وارد اونجا میشن و دوست دارن از اونجا دیدن کنن میره بالا و وقتی تعداد افرادی که وارد اونجا میشن بره بالا، حادثه هم میتونه بیشتر شه. اما مناطق خیلی محبوب تری توی کل دنیا وجود داره که اصلاً چنین آمار مرگ و میری ندارن و این همه حادثه هم توش اتفاق نمیافته. به هر حال این شهرت بد خیلی هم برای اون منطقه از نظر مالی بد نبوده، چون کلی هتل و استراحتگاه و مجتمع‌های آپارتمانی و جاذبه‌های دیگه دور برای این دریاچه درست شده. چون خب ببینید خیلی ها هر سال دوست دارن برن و از این دریاچه دیدن کنن. حالا یا افرادی که واقعاً عاشق طبیعت هستن و یا اونایی که اثر کنجکاوی تاریخچه بد این دریاچه رو شنیدن، دوست دارن برن نزدیک ببینن که چی به چی و سر در بیارن. و تعداد بازدیدها از این دریاچه واقعا هم زیاده. برای مثال توی سال 2019 این دریاچه حدود 12 میلیون بازدید کننده داشته. ولی یه سریای دیگه دیدگاهشون متفاوته. معتقدن شاید یک چیزی توی این مکان وجود داره که واقعا دارکه و فراتر از درک انسانه. معتقدن این دریاچه یک مکان دارکه که پشت یک ظاهر فریبنده با آبهای قشنگ و آفتاب داغ پنهان شده. در واقع خودش رو پنهان کرده. یک مکانیه که فقط منتظر آدم مد نظر خودش رو پیدا کنه و بتونه از هر طریقی جونش رو بگیره. اینم از اپیزود امروز. خیلی ممنونم که همراهیم کردید و حتما برای دیدن اپیزودهای بعدی هم توی چند روز آینده سر بزنید به چنل. برای اینکه کیس های جنایی و عجیب چنل رو از دست ندید، یادتون باشه که حتما چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید، چون اگر این کارو بکنید وقتی ویدیو جدید میذارم ازش مطلع میشید و میتونید بیاید ببینید. و خیلی برام جالبه بدونم شما جزو کدوم دسته هستید؟ شما راجع به این دریاچه چی فکر میکنید؟ حتما برام کامنت بذارید. واقعیت چه برای اتفاقایی که داخل این دریاچه افتاده بشه توضیح و دلیل منطقی پیدا کرد، چه نشه، به هر حال این دریاچه یک شهرت خیلی خیلی بدی به خودش گرفته. شهرتی که با اختلاف شده یکی از تسخیر شده ترین دریاچه های کل آمریکا و این چیزی نیست که من بگم، همه میگن. البته من خودم خیلی به کلماتی مثل تسخیر شده و اینا اعتقاد ندارم، ولی خب اسمیه که روی این دریاچه مونده دیگه. و بچه‌ها اینو در نظر داشته باشید، تعداد اتفاقاتی که داخل این دریاچه افتاده تا الان خیلی خیلی بیشتر از این چیزی بود که من براتون تعریف کردم. اما من سعی کردم برای اینکه حالا دیگه حوصله سر بر هم نشه ویدیو مهمتریناشو بیام واسهتون بگم. در واقع اگر خودتون راجع به این دریاچه و حوادثی که توش اتفاق افتاده سرچ کنید برگاتون میریزه. راستی اینم بگم، من یه مستندی داشتم از این دریاچه میدیدم. خیلی ها توی اون مستند صحبتشون این بود و معتقد بودن که زمان قدیم مردم زمین‌هاشون رو از سر نیاز مالی به دولت نفروختن یا حتی با پول خیلی کمتر، بلکه دولت شدیداً داشت بهشون زور میگفت و بهشون فشار می آورد و خیلی ها رو از زمیناشون پرت کرد بیرون. یعنی خیلی ها مخالف بودن که زمیناشون رو به دولت بدن، ولی خب دولت پرتشون کرد بیرون. برای همین اون مابقی که مونده بودن مجبور شدن که با قیمت خیلی کم زمین‌هاشون رو به دولت بفروشن. یه جورایی انگار انتخابشون بین بد و بدتر بود. باید انتخاب می‌کردن که یا با قیمت خیلی کم زمیناشون رو از دست بدن یا بدون هیچ پولی زمینشون رو از دست بدن و خب
خیلی ها اون بده رو انتخاب کردن و نه بدتر رو. اگر به این دریاچه سر زدید حتما برام کامنت بذارید و تجربتون رو بگید تا همه با هم بیایم و کامنتتون رو بخونیم. اگر هنوز این مکان رو ندیدید و گذاشتیدش توی باکت لیستتون و میخواید در آینده ازش دیدن کنید، بازم برام بنویسید که به چه دلیلی تصمیم گرفتید برید این دریاچه رو ببینید. البته واقعا دریاچه قشنگیه ها، اینو نمیشه منکرش شد، اما خب مثل همیشه خوندن نظراتون خیلی برام جالبه. مرسی از تمام حمایتاتون، مرسی از همه لایک ها، کامنت هایی که میذارید، مرسی از اینکه میبینم توی اینستاگرام چنل رو شیر میکنید، استوری میکنید و من تا اونجایی که زمانم اجازه بده و یا دایرکت ها رو ببینم من هم اد استوری کردمتون. واقعا ممنونم از تمام حمایتاتون. حسابی از خودتون مراقبت کنید. به زودی با یه ویدیو جنایی دیگه میام سراغتون.